رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية نمبر 41 سورة مباركة بقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا واو فتحة مد بدل از اصلش آمنو بوده و همزه دوم از جنس حرکت ما قبلش به الف تبدیل شد. این مد چی شد؟ مد بدل. و در روایت حفص عاصم مد بدل حکم مد طبیعی رو به خود میگیره و آمینو دو حرکت کش میکنه. از زیاد حق نداریم. اما ورش سه وجه داره، 2 4 و 6 حرکت، اما حفص و دیگه قرا دو حرکت. و آمینو اینجا کسری میم متوجه باشیم. واو ساکن ما قبل ضمه مد طبیعی. الفی که به شروع واو رسم شده است ای علامه فارق یا جدا کننده بین واو اصلی و واو جماعت است. به شروع واو که الف می باشه این دلالت به چی میکنه؟ که واو جماعت است. مثال میگیم آمنا یک نفر ایمان آورد، آمنا 2 نفر ایمان آورد، آمنو 3 نفر و جماعی. نمی الفی که به شروع واو رسم شده است ایزا نشه که بایی که و آمن و الف بایی به شروع واو رسم میره مرا نطق میکنم. دیگه قرآن کریم خطش 2 نوع خط داره، یکی خط قیاسی است یکی خط اصطلاحی. خط قیاسی شان چه که نوشته شده امورا میخونم. قیاسی نوشتهش یک رقم شده نطقش و این یکی از حکمت‌های خیلی زیاد داره. یکی از حکمت‌های بزرگش همی است که قرآن کریم از دل خطیات نمیشه ولو که علامه دهر باشی. در قرآن کریم باید بری پیش استاد زانو بزنی، باید از استاد یاد که او استاد باشه، دیگه او استاد نباشه که چشم مردم خاک زده باشه. رسول الله صلی الله علیه و آله میگه خیرکم من تعلم القرآن، خودش اول یاد گرفته باشه باز چی؟ و علمه. این مردم کلش دا و علمه رفتین از اولش خراب به بحر است. و آمنوا بما انزلت، این مد جایز منفصل 4 رکعت کش کردیم. انزلت نون ساکن بعد زای آمد اخفای باریک. انز حرف زا را متوجه باشیم، صفیرش را انزلت. باریکی حروف مصاد دی صاد رکعت دال رب میتیم شد دارم مصاد دی قان لما اینجا تنوین رو در لام ادغام میکنیم بدون غنه. مصدقا لما مصدقات بما نشه و لام صداقات نشه. لما مد طبیعی. معکم میم ساکن معکم نشه فشار سر میم میاریم نبرس میگم معکم. میم ساکن بعد از واو آمد است اینجا اظهار شفوی میشه. ولا مد طبیعی. تکو مد طبیعی. نو اوله مد جایز منفصل. اوله اینجا متوجه باشیم که واو صدا قطع نشه. همزه را که واو رد می اوله غلط است. اوله که مد طبیعی. فرین اینجا تنوین بعد از با آمد است اینجا اقلاب میشه. چی میشه؟ یعنی او تنوین نون است او را به میم تبدیل میکنه، اخفا میکنیم به نزد با. کافرین به اگه استاد چیزا گذاشتیم بهی ولا مد صلی صغرا. مد صلی صغرا و کسره را به یا تبدیل میکنیم، های ضمیر را سلام میکنیم. بهی ولا مد طبیعی. تش اینجا تام باریک شین و متوجه صفت تفشی حرف شین باشیم که دج درون اجبه دج تش تارو تا باریک را پر تارو مد طبیعی و ساکن ما قبل ضمه. بیا مد بدل. یا مد طبیعی. تی مد طبیعی. بی کلش یک اندازه کش میشه. بیاتی 2 حرکت. ثمنا قلیل اینجا بعد از تنوین قاف آمد از اخفاره پر میگیریم به خاطر حرف استعلا. ثمنا قلیلا و ادغام مع الغنه میشه قلیلا. و ایای یعنی صدا نباشه، خالص حرف یا صافی مشدد بدون قطع صدا به خاطر که از حروف رخوت است. و ایای چطور؟ فتقون جفار رب میدیم بتا به خاطر که همزه وصل در ساقط میشه. فتقون مد عارض
لسکون 2 و 4 6 حرکت اختیار داری، اختیار با خودت است. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و آمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم. فتح الله عليكم. ورتل القرآن ترتيلا.